بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، حافظ ابن قدامه رحمة الله علیه در کتاب عمدة الاحکام حدیث 202 را ذکر کرده گفتند که عن ابی سعید الخدری رضی الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأوسط من رمضان فاعتكف عاما حتى إذا كانت ليلة 21 وهي الليلة التي يخرج من صبيحتها من اعتكافه قال من اعتكف معي فليعتكف العشر الأواخر فقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من صبيحتها فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر. ابو سعید خدری رضی الله عنه میگویند که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم در دهه مابین ماه مبارک رمضان اعتکاف نشستند. یک سال دهه مابین، یعنی در دهه دوم اعتکاف نشستند. سال اول در دهه اول نشسته بودند، بعد در دهه دوم نشستند. فاعتکف عاما، یعنی یک سال در دهه دوم اعتکاف نشستند. حتی اذا كانت لیلة 21، حتی وقتی که شب 21 آمد و آن شبی که آن شب از اعتکاف بیرون میبرایند. شب 21 وقتی که نزدیک شد گفتند که من اعتکف معی فلیعتکف العشر الاواخر، کسی که همراهی من در این دهه سابقه اعتکاف نشسته باشد پس دهه آخر هم اعتکاف نشیند. فقط اریت هذه اللیله، در حقیقت این شب در خواب دیدم شب قدر را. ثم انسیتها، یعنی در خوابشان نشان داده شد، وحی آمد که شب قدر در دهه آخر است. ثم انسیتها، سپس فراموش کردم. و در دیگر روایت آمده است که شاید خیر باشد، یعنی فراموش کردن من خیر است. یعنی این فراموش کردن پیامبر صلی الله علیه و سلم با خواست الله تعالی بود. این خیلی نه که وحی را فراموش کردن، شریعت را فراموش کردن، نه. یعنی این الله تعالی خواست که فراموش کنن تا اینکه مردمی بغیرت از مردمی تنبل فرق کند. اگر یک شب معین میشد همه میتوند یک شب را شب زنده داری کند و به این مرتبه و فضل که 83 ساله عبادت است. شما تصور کنید اگر 10 سال شب قدر را اگر شما شب زنده داری کنید گویا 830 سال عبادت کردید. با همین شما امتهای سابقه را میگذارید که اونها هزارها و 2000ها سالها زندگی میکردند. شما در 10 سال عمرتان آنها را میگذارید، چون که شب قدر بهتر از 1000 ماه عبادت، یعنی برابر 83 سال نه، بهتر است. بنابراین وقتی که 10 شب اگر شما شب زنده داری کنید، 10 شب را پر با طاعت و بندگی عبادت اگر گذرانید، شما معلوم میشید شخصی با غیرت، شخصی مجتهد، شخصی بنده پرهیزگار و عبادتکار از شخصی تنبل جدا میشد. بنابراین این فراموش کردن پیامبر صلی الله علیه و سلم به حکمت نه و در دیگر حدیث ها سبب فراموشیشان هم آمده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم خواب دیدند و خواستند که برآمده مردم را در داخل مسجد اعتکاف می نشستند. در یک برج مسجد یک خیمه زده بودند، در داخل خیمه خواب میکردند. در همونجا خواب دیدند، خواستند که مردم را برآمده از خوابشان آگاه کنند که شب قدر شب مثلا 21 است یا 27 است یا 25 است یا 24 است، خواهند معین کنند. لیکن فلانی و فلانی مناقشه کرد، میگن بین همدیگر کشاکشی کرد در بعضی مسئله ها، یعنی که جدال کردند و این شؤم جدال است. دو شخص هر دوشم عامی هست در یک مسئله شرعی جدال میکنند. حالا اون که الله تعالی از جدال من کرده است مگرم با اسلوبی نیک، با علم، جدال به بدبینی برده میرساند. علل خصوص از دو شخصی بی سواد، هر دوشم علم نداره، در مسئله های کلان جدال میکنند. این منع است. این شؤم یعنی کثافتی جدال آن دو نفر بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم شب قدر را فراموش کردن. گفتن که ولکن تلاح فلان و فلان، نام آنها رو نگرفتن. فلانی که فلانی کشاکشی کرد
من فراموش کردم ولعلها خیر و شاید این فراموشی منم خیر است گفتم. بعضی ممکن وای کعب ابن مالک بود و ابن ابی حضرت بود، دو نفر همراهی بین همدیگر جدال کردن با آوازی بلند، حتی پیامبر صلی الله علیه و سلم شب قدر را فراموش کردن، لیکن انیق میدانند که در دهه آخر است، میدانند که در داخل دهه آخر است، ولیکن روزش را فراموش کردن. بنابراین گفتند که یکی از علامت‌هایش را بیان کرده، گفتند که وقد رأیتونی، در آن خوابم دیدم که اسجد فی ماء و طین من صبیحته، در سحری شب قدر من به آب و لای سجده میکنم. گفتند یعنی آن شب کمی باران میبارد و من در نماز بامداد دیدم که در پیشانه هم چی هست؟ آب و لای هست، یعنی لای هست. گفتند یعنی اثری لای باقی میماند. گفتند یعنی مسجدشون عبارت از قالین و گلیم نداشت، مسجدشون زمین بود و شیفت مسجدشون هم که عبارت از شاخهای درخت خرما بود، اگر باران بارد میگذشت، باران میچکید، وقتی که میچکید به خاک مسجد میچکید، وقتی که سجده میکردن بعد پیشانی اشان یعنی که آلوده لای میشد. پس شما در دهه آخر شب قدر را جستجو کنید. یعنی شب قدر چه خیلی که بعضی علما گفتن در داخل سال کافته نگردید، در رمضان هم نکاوید، برای آنکه پیامبر صلی الله علیه و سلم اصلا شب قدر را کافته اول دهه اول نشستند. وقتی که از اعتکاف بر آمدن دهه یکم، جبریل آمده گفت که ان الذی تطلب امامک، در بعض روایت ان الذی تطلبه امامک، آن چیزی که تو جستجو داری در پیش است، یعنی شب قدر. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم دهه دوم اعتکاف نشستن. وقتی که از دهه دوم از اعتکاف برآمدنی شدن، جبریل آمده گفت که ان الذی تطلبه امامک، آن چیزی که تو جستجو داری در پیش است. و این دلالت میکند که شب قدر در داخل همین دهه هست و باید ما اون دهه را جستجو کنیم. والتمسوها فی کل ویترین، در طاقهاش جستجو کنید. گفتن لیکن ما چه خیلی که گفتیم طاق ما شاید جفت دیگر کشور باشد و جفت ما شاید طاق دیگر کشور باشد و آنها در دیدن ماه موفق باشن از ما دیده. بنابراین باید طاق و جفت 10 شب آخر را چه خیلی که پیامبر صلی الله علیه و سلم خودشان شب زنده داری کردند و اعتکاف نشستند، شب زنده داری کنیم تا اینکه شب قدر را دریافت کنیم. فمطرت السماء تلك الليله، آن شب راوی ابو سعید خدری رضی الله عنه میگن که آن شب باران بارید و کان المسجد علی عریش، مسجد مانند کپه بود، یعنی در بالای شاخی درخت خرما بود. فوقف المسجد، پس به مسجد از بالای آن شیفت مسجد باران چکید. فابصرت عینای رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی جبهته اثر الماء، پس چشمهای من جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم را دید که در پیشانی مبارکشان اثری آب و خاک بود، یعنی لای. من صبح 21 سحری 21. این حدیث اگر حدیثی بالایی نمیشد دلالت میکرد که شب قدر در شب 21 است. بنابراین قول آنهایی که گفتند که شب قدر از این سال به آن سال فرق میکند درست است، برای اینکه در این شب پیامبر صلی الله علیه و سلم در شب 21 سحری 21 در پیشانشان آثار شب قدر دیده شد و این دلالت میکنه شب قدر در 21 است. لیکن در حدیث بالایی در آن گفتن که شما در 7 شب آخر جستجو کنید. گفتن در حدیث عایشه در شب‌های ویتر جستجو کنید، گفتن که شب 21 هم می‌دراید. در حدیث بالایی در 7 شب آخر گفتن که به اون 21 نمی‌دراید. بنابراین قول صحیح این است که شب قدر در داخل 10 شب آخر است. از همین 10 شب یکش شب قدر است، نامعلوم است، هر سال تغییر می‌یابد. بنابراین دهه آخر را جستجو کنید. الله سبحانه و تعالی از نائل شدن به شب قدر ما شما و جمله مسلمان ها را محروم نگرداند، چون که محروم آن شخصی است که از شب قدر محروم شده است. گفتند الله تعالی ما را محروم نگرداند. والله اعلم و صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.